تقدیر مسئول وقت داره و حالا جواب ثانیه سراد شمارات صاحب نباید رسی و نو طول معلمی که خود سر خوشحاله وزون آمید که قوم رحمتنا برکتون را درسته بر محمد و اهل بیت محمد صلوات ini keset teman sebelumnya. نور محمد و اهل بیت محمد صلوات محمد أهل بيت محمد وعلى بيت محمد صلوات